سلام به خبر نیمروز، خوش آمدید. صدور مجوزهای با تأخیر تا دو ماه آینده، رئیس مرکز بهبود فضای کسب و کار با هدف افزایش مشارکت مردم در اقتصاد برای همه متقاضیان که درخواست مجوزشان با تأخیر همراه بوده تا دو ماه آینده مجوز صادر می شود. وزیر امور خارجه در مصاحبه با NBC نیوز آمریکا، آنچه در اصفهان به پرواز درآمد در حد نوعی اسباب بازی کودکانه بود. پرواز دو یا سه حمله موشکی به پایگاه بسیج مردمی و پلیس عراق در استان بابل. مقاومت اسلامی عراق شهر ام الرشراش در جنوب فلسطین اشغالی را هدف حمله پهپادی قرار داد. نه شهید از جمله 5 کودک در حملات امروز رژیم صهیونیستی به رفح. در حمله اشغالگران به طولکرم دست کم 7 فلسطینی شهید شدند. ساخت پهپاد گردافشان در یک شرکت دانشبنیان، پهپادی برای گردافشانی نخلستان‌های خرما و باغ‌های پسته و بادام. و در مناظره بالاتر بررسی می‌کنیم چرا با گذشت موعد وعده اجرای آیین‌نامه فروش اینترنتی دارو هنوز این آیین‌نامه ابلاغ نشده، چه کسانی مخالف اجرای فروش اینترنتی دارو هستند و علت مخالفت آنها چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجها. ما رو با خبرهای اولین روز از دومین ماه سومین سال قرن همراهی بفرمایید. رئیس مرکز بهبود فضای کسب و کار گفت فعالان اقتصادی که تا 26 اردیبهشت مجوزهای قدیمی خود را به مجوزهای جدید تبدیل نکنند از خدمات دولتی محروم می‌شوند. آقای سیاه همچنین با اشاره به تکلیف قانونی برای صدور مجوزهای با تأخیر از درگاه ملی مجوزها گفت این درگاه تا دو ماه آینده برای همه متقاضیانی که درخواستشان با تأخیر همراه است مجوز صادر می‌کنند. حکایت مجوزهای کاغذی و دردسرهایش. کسی که تا حالا می‌خواست مقداری بگیره، مجوز مقداری، از 21 جا بعد استعلام می‌گرفت. اگر دستگاه تأخیر کرد، مثلا گفته بود مثلا بعد از 50 روز بدی، 50 روز بشه 51 روز، درگاه مجوز خودکار صادر می‌کنه. وامپ مسئولیتش هم با دستگاهیه که تأخیر کرده. تأخیرها پارسال این موقع خیلی زیاد بود. 200,000 تا تأخیر داشتیم تا یک دو ماه دیگه عملاً صفر میشه. قانون تسهیل صدور مجوزهای کسب و کار که بعد از 13 سال حالا نیمی از راه اجرای خود را طی کرده. 5 مرحله داره. 5 حکم گذاشته. اول اینکه شرایط صدور همه مجوزها شفاف بشه، شامل شرط، مدرک، استعلام، هزینه و زمان. یعنی هر کسب و کاری در مقطع دونه بره ببینه که چند روزه میتونه بگیره. الان در شروع آخرین گام تسهیل صدور مجوزها که انشالله تمام بشه دیگه، انشالله کار تمام میشه و اون تبدیل همه مجوز کاغذی به شناسه یکتا الکترونیک. مرحله ای که تمام مجوزهای کاغذی باید به شناسه یکتا تبدیل شوند. برن تو درگاه ملی مجوزها. تو درگاه ملی مجوزها این پایینش یه چیزی داره. شناسه یکتا برای مجوزهای قدیمی. هر مجوز کاغذی روش کد پستی داره کجاست. کد ملی داره این کیه و کدی که این مجوز چیه. این سه تا کدو بزنن تو درگاه ملی مجوزها واسه شون QR کد صادر میشه، یعنی شناسه یکتا صادر میشه. شناسه هایی که از این پس برای مجوزهای قوه قضاییه هم که 2 سالی بود به درگاه متصل نشده بودند صادر خواهد شد. رئیس محترم قوه قضاییه اخیراً الحمدلله تو این سندی که ابلاغ کردن همه مجوزهای قوه رو محکم گذاشتن اونجا و دیگه این بهانه از زیر مجموعه و بدنه که میخواستن از درگاه خارج کنن الحمدلله گرفته شد. رئیس مرکز بهبود فضای کسب و کار وزارت اقتصاد آخرین زمان برای تبدیل مجوزهای قدیمی به شناسه یکتا را هم اعلام کرد. از 26 اردیبهشت میام سراغتون و اون بیچاره هایی که بهش مجوز کاغذی دادین و تو درگاه ملی مجوزها نیستن و شناسه یکتا ندارن، اونا دچار مشکل میشن. کسی که کد فعال اقتصادی باشه، شناسه یکتا نداشته باشه، از نظر حکومت جمهوری اسلامی فاقد مجوز تلقی میشه. نرگس معززی، خبرگزاری صدا و سیما. افزایش بیش از 77,000 واحدی شاخص کل بورس، نماگر اصلی بازار سهام، امروز بازدهی بیش از 3.5% را ثبت کرد. شاخص هموزن هم 21,000 واحد افزایش داشت.
در پایان معاملات بیش از 85% نمادها مثبت بودند. ارزش معاملات امروز بازار بورس تهران هم به بیش از 7000 میلیارد تومان رسید. نمادهای فلزی و پتروشیمی بیشترین اثر را در رشد شاخص بورس داشتند. امدادرسانی‌های نیروهای بسیج و سپاه در مناطق سیلزده سیستان و بلوچستان. فرمانده سپاه سلمان سیستان و بلوچستان گفت تا زمانی که نیاز باشد از تخلیه آب خانه‌ها تا توزیع اقلام مورد نیاز در کنار سیلزدگان هستیم. امدادرسانی سپاه به سیلزدگان جنوب سیستان و بلوچستان. از فقط دو سه تا روستا بدون فرق نداره، از جهت آبتون چطوره؟ بارندگی های چند روز قبل باعث جاری شدن سیلاب و ایجاد مشکل برای مردم منطقه شد. بلافاصله سپاه برای حل مشکل وارد عمل شد. اقداماتی که دارن انجام میدن در حال تخلیه آبهای سطحی معابر و منازل هستند. الحمدلله الان شرایط نسبت به قبل خیلی بهتر شده. ما الان نزدیک به سه بار بعضی از خونه ها را تخلیه کردیم. الان هم شما مشاهده کردی باز پر شده. ولی باز هر چه قدم پر بشه انشالله مجموعه سپاه و دیگر دوستان دارن تلاش میکنن هر چه سریعتر انجام بدن. ناحیه مقاومت بسیج سپاه شهرستان کنارک تمامی داشته ها و ظرفیت هایی که در توان داشت ثابت کرد و الحمدلله امروز در کنار مردم شریف عزیز شهرستان کنارک هستند. بسیجی دست در مکه، الله دست در مکه، مکه الله بسیجی که مکه دیگه جا الله. زحمت کشیدن دو روز اینجا آب خالی میکنن، این خونه های همسایه هم خالی کردم. الان هستن سوسنه ببین همه اینا برادر بسیجی هستن. سپاه خیلی زحمت کشیده، سپاه به خدا دمش گرم. در این مدت سبزپوشان سپاه پاسداران اقدامات قابل توجهی را در راستای کمک به سیلزدگان انجام دادند. همه مقدوراتی که مجموعه سپاه پاسداران داره همه به همه در کنار متولیان مربوطه هماهنگ و منسجم در حال انجام خدمت هستیم. رحمت الله دمرده، خبرگزاری صدا و سیما، کنارک. همونطور که در خبرها هم دیدیم امدادرسانی نیروهای سپاه در مناطق سیلزده سیستان و بلوچستان همچنان ادامه دارد. فرمانده سپاه سلمان سیستان و بلوچستان گفت تا زمانی که نیاز باشد از تخلیه آب خانه ها تا توزیع اقلام مورد نیاز در کنار سیلزدگان هستیم. مدیر عامل هلال احمر استان سیستان و بلوچستان هم گفته علاوه بر امدادگران هلال احمر استان، گروه های امدادی از سه استان اصفهان، فارس و یزد هم در حال خدمت رسانی مردم هستند. برای اطلاع بیشتر گفتگو می کنم با مدیرعامل هلال احمر سیستان و بلوچستان. آقای سجادی سلام بر شما. اول بفرمایید از امدادرسانی های انجام شده چه خبر؟ خب بسم الله الرحمن الرحیم، عرض سلام و ادب دارم خدمت حضرت عالی و سایر بینندگان محترم، در خدمتون هستم. عرضم به خدمتون از چند روز گذشته که ما شاهد بارندگی های شدید در مرکز و جنوب استان سیستان و بلوچستان هستیم، امدادرسانان جمعیت هلال احمر استان سیستان و بلوچستان در معیت سه استان فارس، یزد و کرمان تاکنون تونستن 112 روستا رو مباحث ارزیابی و امدادرسانیشون رو تاکنون انجام بدن. 99 تیم امدادی با همکاری نجاتگران عزیزمون در حال بررسی موارد و مشکلات مردم عزیز جنوب و مرکز استان سیستان و بلوچستان که در معرض و در معرض سیل و آب گرفتگی مناطقشون بودن هستن، ما تونستیم با استفاده از بالگردهای جمعیت هلال احمر موارد امدادیشون رو توسط چرخبال‌ها و بالگردهای هلال احمر انجام بدیم. مباحثی از قبیل بحث موکت، پتو، سبدهای غذایی، موارد جیره‌هایی که نیازمندشون هستن و همچنین انتقال مصدومین و یا انتقال مادران بارداری که در مناطق نیاز به استفاده از بالگردها رو داشتن هم خدمتشون بودیم و به اوطانشون و به مرکز بهداشتی رسوندیم. در خدمتون هستیم. خیلی ممنون از شما. فقط با توجه به اینکه راه ارتباطی چند روستا هنوز قطع، میخواستم بدونم که چطور به این مناطق امداد رسانی میشه و اینکه آیا در زمینه اقلام مورد نیاز کمبودی وجود داره یا نه؟ و همدلله با هماهنگی که در حوزه مدیریت بحران قرآن استان و با هماهنگی که استاندار محترم در زمینه‌های مختلف در استان داره برنامه‌ریزیشون رو می‌کنن، ما با همکاری و هماهنگی فرمانداران، بخشداران و دهیاران مناطق مختلف
سیل زده، موارد اونجاهایی که زمینی هست رو توسط خودروهای کمکدار داریم انتقال موارد امدادیشون انجام میدیم. مواردی هم هست که از طریق قایق‌های جیمینی جمعیت هلال احمر کارها داره پیگیری میشه و اون روستاهایی که هنوز کماکان جاده‌های مواصلاتیشون بسته است یا صعب العبور هست رو ما با بالگردها داریم بحث انتقال افراد و همچنین بحث پیگیری امورات امدادیشون رو با توسط بالگردها داریم انجام میدیم. ما روزانه 13 سورتی پرواز رو در روز گذشته داشتیم با یکی از بالگردها و یکی دیگر 12 سورتی پرواز و امروز هم انشالله تا پایان وقتی که میتونیم پرواز داشته باشیم انشالله 36 سورتی پرواز رو در مناطق مختلف شهرستانهای کنارک، زرآباد و همچنین نیکشهر و قصرقند انشالله انجام میدیم. تشکر ویژه از آقای سجادی، مدیر عامل هلال احمر استان سیستان و بلوچستان. انتقاد رئیس جمهور از بیعملی کشورهای غربی در مبارزه با قاچاق مواد مخدر. آقای رئیسی در جلسه ستاد مبارزه با مواد مخدر کشور ایران را پرچمدار مبارزه جدی با قاچاق ترانزیت مواد مخدر توصیف کرد و به کشورهای غربی یادآوری کرد اگر مبارزه بیامان ایران نبود، مواد مخدر کل اروپا را فرا می‌گرفت. مسئول سازی نظام بین الملل نسبت به مسئله مواد مخدر بسیار مهمه. اینا اون احساس مسئولیتی که باید بکنن به نظر من نمی کنن و من معتقدم در مقابل اون چه که جمهوری اسلامی انجام داده، کشورهای جهان، سازمانهای بین المللی به ویژه اروپا یا به هیچ وجه وظیفه‌شون انجام ندادن. جلسه می گیرن، یه تقدیری می کنن، یک لوحی می دن که شما اینقدر مواد کشف کردید و شاید ما بیشترین لوح هم داریم، ولی مسئله ما لوح تقدیر نیست که بخواد سازمان ملل به ما لوح تقدیر بده. رئیس جمهور ضمن تجلیل از اقدامات انجام شده از ستاد مبارزه با مواد مخدر خواست با نگاه عملیاتی تحولی جدی در رویکردها، مسئولیت‌ها و عملکرد خود ایجاد کند. ما هزینه‌های بسیاری داریم در مبارزه با مخدر بدیم. یه مقداری پرده رو کنار بزنیم ببینیم چه اتفاقی داره میفته. شهدای بزرگواری که تقدیم کردیم، بسیاری از مفاسد اجتماعی، مفاسد اقتصادی، مفاسد فرهنگی، یعنی مواد مخدر و اون چی که در پرتوی مواد مخدر داره اتفاق میفته، واقعا جا دارد که یه بازنگاهی بکنیم. من اول بحثم در مورد خود ستاده. ستاد با گرفتن آمار، برنامه، نظر دید و دیدگاه های بخش های مختلف یک نگاه فراسازمانی و فرابخشی بکنه که کجا هستیم و کجا باید میبودیم، ضمنی که من میدونم همه کار میکنن. لذا من معتقدم در خود حرکت ستاد باید یک تحولی صورت بگیره. رئیس جمهور همچنین مسئولان ستاد مبارزه با قاچاق مواد مخدر را مکلف کرد تمرکز اصلی خود را بر مقابله با مبادی تولید و توزیع کنندگان عمده مواد مخدر قرار دهند و در این زمینه از کمک دستگاه دیپلماسی کشور و دستگاه های اطلاعاتی کمک بگیرند. در حاشیه نشست شهردار تهران هم از دو برابر شدن میزان جمع‌آوری معتادان متجاهر خبر داد. امروز که ما با هم صحبت می‌کنیم به حمد الله کارهای بسیار بزرگ و خوبی انجام شده، هم ظرفیت ما بیش از دو برابر شده در ماده 16 و در مجموعه دستگاه مختلف و هم میزان افراد حاضر در کمپ حدود نزدیک به در واقع فراتر از دو برابر امکانی رو فراهم کرده که چهره شهر تغییر پیدا کنه، اما این کار داره دنبال میشه و عنقریب انشالله نتیجه نهایی به مردم عزیز اعلام خواهد شد و مشارکت مردم این بلیه رو ما در شهر تهران پروندهش رو ببندیم. در این جلسه 5 مصوبه برای تقویت و اثربخشی بیشتر اقدامات ستاد در امر مبارزه با قاچاق و مصرف مواد مخدر به تصویب اعضا رسید. ارزیابی آمادگی دستگاه‌های اجرایی در برابر تهدیدهای حوزه پدافند غیرعامل. رئیس ستاد کل نیروهای مسلح در جلسه کارگروه دائمی پدافند غیرعامل خواستار اجرای دستورالعمل‌های ابلاغی این کارگروه توسط دستگاه‌های اجرایی برای حفظ و ارتقای آمادگی کشور شد. رئیس سازمان پدافند غیرعامل کشور هم در این جلسه گزارشی از اقدامات پدافندی دستگاه‌های اجرایی در رخدادهای اخیر کشور ارائه کرد. گزارش رصد تحرکات سایبری دشمن و اقدامات پدافندی هم از دیگر مسببات این نشست بود. وزیر امور خارجه پیش از ترک نیویورک در مصاحبه با شبکه NBC نیوز آمریکا گفت برای ما تفاوتی بین دموکرات و جمهوری خواه وجود ندارد و ما بر اساس رفتار آمریکا قضاوت می‌کنیم. آقای امیر عبداللهیان همچنین درباره رویداد صبح دیروز در شرق شهر اصفهان گفت
آنچه در اصفهان رخ داد حمله نبود، در واقع پرواز چند ریز پرنده در حد اسباب بازی کودکانه بود. کدام حمله؟ این پاسخ یکی از اعضای هیئت همراه وزیر امور خارجه بود وقتی خبرنگار آمریکایی در سازمان ملل از وزیر درباره حمله مورد ادعای رژیم صهیونیستی پرسید. پاسخی کوتاه و روشن که بازتابی گسترده به ویژه در فضای مجازی آمریکا پیدا کرد. حال و هوای همه دیدارها و جلساتی هم که وزیر امور خارجه در سازمان ملل داشت تحت تأثیر حمله دفاعی ایران به دو پایگاه نظامی رژیم صهیونیستی و فضاسازی رسانه‌ای صهیونیست‌ها درباره پاسخ مورد ادعایشان به حمله موشکی و پهپادی ایران قرار داشت. از جمله نشستی که وزیر خارجه با سفیران کشورهای عضو سازمان همکاری‌های اسلامی داشت. سیستم پدافند هوایی متوجه حضور دو یا سه ریز پرنده کوادکوپتر در فضای اصفهان می شود. پدافند هوایی ما به طور اتومات به سمت این ریز پرنده ها شلیک و اونها رو ساقط می کنه. بزرگنمایی که رسانه های متحد رژیم اسرائیل به عمل آوردند و ادعا کردند که این اقدام اسرائیل در پاسخ به عملیات ایران بوده است، یک ادعا بیش نیست. وزیر امور خارجه در روز دوم حضورش در نیویورک 4 دیدار دو جانبه هم داشت. دیدار با وزیران خارجه برزیل و الجزایر، دیدار با دستیار دبیرکل سازمان ملل در امور صلح خاورمیانه و دیدار با رئیس کمیته بین‌المللی صلیب سرخ. در بخشی از دیدارها به دلیل ماهیت و طبیعت کار در نیویورک موضوع دیپلماسی برای لغو تحریم‌ها هم مورد توجه ما قرار داشت. تبیین مواضع کشورمون در خصوص تحولات غزه. آقای امیر عبداللهیان گفت تبیین مواضع درباره تحولات غزه و نیز اقدام دفاعی مشروعی که ایران بر ضد دو پایگاه نظامی رژیم صهیونیستی انجام داد از اهداف اصلی این سفر بود که محقق شد. وزیر امور خارجه کشورمان در مصاحبه با تلویزیون NBC نیوز آمریکا هم مواضع جمهوری اسلامی ایران رو تبیین کرد. این چیزی که شب گذشته اتفاق افتاد. What happened last night was not a strike. But did any other country tell you something was happening and they were going to invade your airspace and attack possibly one of your bases? پرواز دو یا سه they're like more like toys that our children play with, not drones. It was not worth telling us. علی رجبی، خبرگزاری صدا و سیما، سازمان ملل متحد، نیویورک. گمان زنی های رسانه‌ای درباره میزان خسارات عملیات تنبیهی وعده صادق به زیرساخت‌های نظامی رژیم صهیونیستی همچنان ادامه دارد. در جدیدترین این گمان زنی ها شبکه الجزیره گزارش داده با وجود کمک آمریکا و فرانسه به رژیم صهیونیستی در زمینه پدافندی 15 موشک ایرانی توانستند به اهداف خود اصابت کنند. لری جانسون تحلیلگر سابق سازمان سیا گفته برای هر هدف گنبد آهنین 2 موشک شلیک می شود و این موشک‌ها تا 1,000,000 دلار قیمت دارند. بعد از پرتاب این موشک‌ها بر اساس گزارش‌ها رژیم صهیونیستی برای مقابله با آنها دست به دامان اروپا و آمریکا شد. These missiles air defense cost $1.3 billion. مقابله با این موشک‌ها 1,300,000,000 دلار هزینه داشته. زمانی که رادار بر روی شی ورودی قفل می‌کند، برای هر هدف 2 موشک شلیک می‌شود. و این موشک ها گران قیمت هستند. برخی از آنها تا 1,000,000 دلار قیمت دارند. هرچند سخنگوی ارتش رژیم صهیونیستی ادعا کرده 99% موشک های ایرانی رهگیری شده، اما اندیشکده انگلیسی چتم هاوس گفته این ادعای بیش نیست. حمله ایران تا حد زیادی موفق بود. ایران بیش از آنچه مخالفانش بخواهند اذعان کنند در این حمله از خود توانایی نشان داد. اسرائیل و آمریکا بیش از 1,000,000,000 دلار برای مقابله با این حمله هزینه کردند. واشنگتن پست از زبان خانم وینر 84 ساله که آن شب را روایت کرده نوشته به ندرت اورشلیم شاهد حمله هوایی بوده. موضوعاتی که منجر شده تا کارشناسان بین المللی بگویند تو اسرائیل پیام اصلی ایران برای اسرائیل این بود که ایران این توانمندی را دارد که به حمله به سفارت خود در دمشق پاسخ بدهد و ایران این کار را هم انجام داد. فاطمه شریفی، خبرگزاری صدا و سیما.
روزنامه دیلی میل انگلیس به نقل از کارشناسان نوشته ایران به سلاح‌های پیشرفته‌ای دست یافته که می‌تواند سامانه دفاعی اسرائیل را فلج کند. به نوشته این روزنامه کارشناسان می‌گویند ایران سلاح‌های پالس الکترومغناطیس در اختیار دارد که با استفاده از آن عملکرد هواپیماهای جنگنده مختل، برق، جی پی اس و ارتباط پایگاه‌ها قطع و حمله غیر ممکن می‌شود. این سلاح با نور لیزر، ریزموج‌های نامرئی و انرژی الکترومغناطیسی کار می‌کند. دیلی میل گزارش خود را بعد از آن منتشر کرد که ایران به رژیم صهیونیستی هشدار داد سلاح‌هایی دارد که تاکنون به کار نبرده. آمریکا هم سال 2018 میلادی از پیشرفت ایران در ساخت چنین تسلیحاتی ابراز نگرانی کرده بود. منابع عراقی از زخمی شدن 6 نفر و برخی منابع دیگر از زخمی شدن 14 نفر در حمله هوایی به پایگاه مشترک بسیج مردمی و پلیس عراق در استان بابل خبر دادند. پیشتر برخی منابع از شهادت 1 نفر از اعضای 8 خبر داده بودند که هنوز تایید نشده. بر اثر این حمله در پایگاه کالسو مقر فرماندهی 8 شبی و 1 گاراژ هدف قرار گرفته. آمریکا اعلام کرده این حملات کار نیروهای آمریکایی نبوده. کمیته امنیتی شورای فرمانداری بابل گفته هدف قرار دادن مواضع 8 در پایگاه کالسو با حملات موشکی انجام شده و نه با پهپادها. ابو آل الولاتی دبیر کل گردانهای سید و شهدای عراق گفته هر کسی که در حمله به پایگاه 8 شبی دخالت داشته باشد به او پاسخ خواهیم داد. رئیس کمیته امنیتی در شورای بابل عراق هم گفته در پایگاه کالسو هیچ گونه مهمات و سلاحی وجود ندارد و تصاویر آتش سوزی ناشی از آتش گرفتن علف‌های هرز است و پایگاه چندان مورد استفاده نبوده. مقاومت اسلامی عراق در بیانیه اعلام کرد سحرگاه امروز یک هدف مهم را در شهر امرشراش در جنوب فلسطین اشغالی هدف حمله پهپادی قرار داده. در این بیانیه آمده در تکمیل مرحله دوم عملیات مقاومت در برابر اشغالگران و حمایت از مردم غزه و همچنین در پاسخ به تجاوز دشمن صهیونیستی به حاکمیت عراق در هدف قرار دادن پادگان‌های 8 شعبی، رزمندگان مقاومت اسلامی عراق به انهدام استحکامات و مواضع دشمن ادامه خواهند داد. پیشتر مقاومت اسلامی عراق از هدف قرار دادن پایگاه هوایی صهیونیستی اودا با پهپاد خبر داده بود. هواپیماهای جنگی رژیم صهیونیستی چندین منزل مسکونی را در غرب رفح در جنوب نوار غزه بمباران کردند. در این حمله دست کم 9 فلسطینی از جمله 5 کودک به شهادت رسیدند و چند نفر دیگر زخمی شدند. اشغالگران همچنین دیرالبلح و شمال اردوگاه نصیرات در مرکز نوار غزه را هدف حملات توپخانه‌ای قرار دادند. به گزارش وزارت بهداشت غزه در 24 ساعت گذشته 37 فلسطینی در حملات صهیونیست به شهادت رسیدند و 68 نفر دیگر هم زخمی شدند. در کرانه باختری هم نظامیان صهیونیست با حمله به اردوگاه نورشمس در طولکرم دست کم 7 فلسطینی را به شهادت رساندند. رزمندگان مقاومت هم خودروها و نیروهای پیاده رژیم اشغالگر را در این اردوگاه هدف قرار دادند و چند نظامی را زخمی کردند. همچنین در نابلس نظامیان صهیونیست با بمب‌های دستساز نیروهای فلسطینی هدف قرار گرفتند. مقاومت اسلامی لبنان هم اعلام کرده مرکز استقرار نظامیان اشغالگر را در شمال فلسطین اشغالی با موشک هدف قرار داده. رسانه‌های رژیم صهیونیستی اعلام کردند حزب الله به دنبال انهدام کامل پایگاه میرون، تنها پایگاه کنترل و مراقبت هوایی نظامیان صهیونیست در منطقه شمال سرزمین‌های اشغالی است. در همین زمینه با همکارم مستقر در مرز لبنان با فلسطین اشغالی همراه می‌شیم. آقای عظیم‌زاده سلام بر شما. حزب الله چند بار پایگاه میرون رو و با چه سلاح‌هایی هدف قرار داده؟ آقای تهرانی، بینندگان محترم سلام، وقتتون بخیر. حزب الله لبنان از 16 مهر ماه آغاز نبرد در جبهه شمال سرزمین‌های اشغالی تا به امروز 8 بار پایگاه میرون، تنها پایگاه کنترل و مراقبت هوایی نظامیان صهیونیست در شمال سرزمین‌های اشغالی در مرتفع‌ترین نقطه در اون منطقه، یعنی کوه
جرمق هدف قرار داده. ابتدا حزب الله 16 دی ماه بود که با 62 موشک 40 موشک گراد کاتیوشا 22 موشک هدایت شونده اونجا رو هدف قرار داد. چهارمین بار و پنجمین بار هم 8 اسفند ماه بود که حزب الله به فاصله 7 ساعت و 45 دقیقه با بیش از 100 موشک گراد کاتیوشا اونجا رو هدف قرار داد. هر بار که حزب الله این پایگاه، یعنی تنها پایگاه مراقبت کنترل هوایی نظامیان صهیونیست در منطقه شمال هدف قرار میده، نظامیان صهیونیست به سرعت سعی میکنن که اون رو احیا بکنن. در 2 ماه اخیر اونها بیشتر سعی کردن که از رادارهایی که به روی خودروهای نظامی اونها مستقر هست، یعنی رادارهای متحرک خودشون در اون پایگاه استفاده بکنن، چون که اهمیت بسیار راهبردی پایگاه میرون برای اونها داره. حزب الله در سال 403 هم 7 فروردین ماه اول اونجا رو هدف قرار داد. سه شنبه و چهارشنبه هفته گذشته هم حزب الله برای 7th-8th بار اونجا رو هدف قرار داد. آخرین بار که حزب الله تصاویرش رو هم منتشر کرد با موشک هدایت شونده ویژه‌ای که همزمان با حرکت به سوی هدف تصاویر رو ارسال میکنه، یک خودرو که به روی اون دستگاه راداری نظامیان صهیونیست قرار داشت رو هدف قرار داد. حزب الله شب گذشته هم تجمعی از نظامیان صهیونیست رو با خودروی نظامی هامر اونها در پایگاه متولا هدف قرار داد. صبح امروز هم حزب الله پایگاه هدب یارین رو با موشک‌های هدایت شونده خودش هدف قرار داد و ساعتی قبل بود که یک تجمع نظامیان صهیونیست رو در منطقه جبل اداسر حزب الله باز هم با موشک‌های هدایت شونده خودش هدف قرار داد و اعلام کرد تعدادی از نظامیان صهیونیست در جریان این عملیات کشته و زخمی شدند. جنگنده‌های رژیم صهیونیستی هم از صبح امروز تا الان به ایتاشب و کفرکلا در جنوب غربی و جنوب شرقی لبنان حمله کردند. تشکر ویژه از حسن عظیم‌زاده که از مرز لبنان با فلسطین اشغالی همراه ما بود. سازمان ملل از تخریب 80% مدارس نوار غزه بر اثر تجاوز نظامی رژیم صهیونیستی به این باریکی خبر داده. کارشناسان این سازمان در بیانیه‌ای هشدار دادند تخریب عمدی مراکز آموزشی غزه نسلی از فلسطینی‌ها را در آینده از آموزش محروم می‌کند. بر اساس این بیانیه از آغاز تجاوز نظامی رژیم صهیونیستی به غزه بیش از 5479 دانش آموز، 261 معلم و 95 استاد دانشگاه شهید و بیش از 7819 دانش آموز و 756 معلم زخمی شدند. جمعی از حقوقدانان انگلیسی مقابل سفارت آمریکا در لندن تجمع و ادامه حمایت کاخ سفید از رژیم صهیونیستی را محکوم کردند. تجمع کنندگان به اقدام آمریکا در وتوی قطعنامه عضویت فلسطین در سازمان ملل هم اعتراض کردند. یک روز پس از وتو و مخالفت آمریکا با پیشنویس قطعنامه به رسمیت شناختن کشور فلسطین و عضویت کامل آن در سازمان ملل متحد، به رغم حمایت 193 کشور جهان از آن، شماری از حامیان فلسطین با تجمع برابر سفارت آمریکا در لندن خشم و انزجار خود را از آمریکا، رژیم صهیونیستی و دیگر حامیان این رژیم ابراز کردند. من آمدم تا همبستگی خودم را با مردم غزه اعلام کنم. من از دیدن نسل‌کشی اسرائیل که با حمایت آمریکا در غزه صورت می‌گیره، قلبم به درد میاد. تا جان دارم و تا زمان پایان اشغالگری و نسل‌کشی اسرائیل، از فلسطین حمایت خواهم کرد. آمریکا و انگلیس با اهدای بیشترین جنگ افسار، حمایت دیپلماتیک و تبلیغات رسانه‌ای، پیشتاز حمایت از رژیم اسرائیلند. سازمان‌های حقوق بشری در سطح جهان اسرائیل را به نسل‌کشی متهم می‌کنند و می‌گویند اسناد و شواهد بسیاری وجود دارد که نشان می‌دهد دست رژیم‌های آمریکا و انگلیس نیز به خون فلسطینیان آغشته است. من یک حقوقدان بین‌المللم. من با همکاری حقوقدانان در سازمان حقوق بشر در سطح جهان اقدامات اسرائیل را در 6 ماه اخیر با مفاد پیمان‌های حقوق بشری از جمله کنوانسیون ژنو و دیوان کیفری بین‌المللی بر مبنای اساسنامه روم تطابق داده و مستند کرده ایم. اقدامات رژیم اسرائیل در غزه و همه کارهایی که در این اعلامیه‌های حقوق بشری ممنوع شده، اسرائیل به انجام آنها مشغول
اسرائیله. با این حال غرب و به ویژه آمریکا و انگلیس از جنایات اسرائیل حمایت می‌کنند و اجازه نمی‌دهند این رژیم پاسخگو بشه. این چندمین بار است که آمریکا با مخالفت خود اجازه نمی‌دهد کشور مستقل فلسطینی در سازمان ملل متحد به رسمیت شناخته شود. آمریکا تا کنون 42 بار از حق وتو به نفع رژیم اسرائیل استفاده کرد که معادل حدود نیمی از مواردی است که این کشور از حق وتو استفاده کرده. مجتبی قاسم‌زاده، خبرگزاری صدا و سیما، لندن. قرعه‌کشی زمان پخش مناظره‌های تلویزیونی نامزدهای دومین دوره انتخابات مجلس شورای اسلامی تا ساعتی دیگر آغاز می‌شود. مرحله دوم انتخابات مجلس شورای اسلامی 21 اردیبهشت برگزار می‌شود. در همین رابطه گفتگو می‌کنم با مدیر شبکه تهران. آقای علمی، سلام بر شما. از جزئیات قرعه‌کشی مناظره‌های مرحله دوم انتخابات برامون بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام دارم خدمت شما همکار محترم و همه بینندگان عزیز. خب طبق قانون انتخابات و مصوبه ستاد انتخابات رسانه ملی، ما امروز قرعه کشی نفراتی که به دور دوم راه پیدا کردن را انجام میدیم. در حوزه انتخابی تهران، ری شمیراناد اسلامشهر و پردیس 32 نفر به دور دوم راه پیدا کردن و از مجموعه حوزه انتخابی ورامین هم 2 نفر. در مجموع انشاءالله 34 نفر امروز قرعه کشی صورت خواهد گرفت و زمان پخش مستندها در نهایت در این قرعه کشی معلوم میشه. آقای علمی، تفاوت این مناظره ها در تهران و شهرستان ها به چه صورت است؟ خب همونجور که مستحضرید، در دور اول 200 کانال انتخاباتی ایجاد شد توسط رسانه ملی. در دوره دوم ما فقط شبکه های اصلی متولی پخش مناظره ها و مستند ها خواهند بود. در این قرعه کشی هم این 32 نفر مستند هایی که تولید کردن رو ما قرعه کشی خواهیم کرد و پخش خواهند کرد و هم گروه بندی مناظره ها صورت خواهد گرفت و در نهایت 4 گروه 8 نفره مناظره های تهران و 1 گروه 2 نفره هم مناظره حوزه انتخابی ورامین و پیشوا و قرچک خواهد بود. تشکر ویژه از آقای علمی، مدیر شبکه تهران. متخصصان یک شرکت دانش بنیان موفق شدند پهپاد گردافشان را تولید کنند. از این پهپاد برای گردافشانی نخلستان‌های خرما و باغات پسته و بادام استفاده می‌شود. ایده اولیه طراحی و ساخت آن از سوی کشاورزان به آنها پیشنهاد شد. با توجه به ارتباطی که ما با کشاورزان و باغدارها داشتیم، متوجه شدیم که یک نیازی در حوزه باغداری وجود داره. اون هم بحث گردافشانی مصنوعی هستش. و حالا ساخت پهپاد کشاورزی که قابلیت گردافشانی دارد. وظیفه گردافشانی محصولاتی رو بر عهده داره که نیازمند گردافشانی به صورت مصنوعی هستند. مثل محصولات مثل خرما، مثل کیوی، مثل گلابی، مثل بادام، پسته، اینجور محصولات اگر که گردافشانیشون به صورت مصنوعی انجام بشه باروری خیلی بیشتر هست و از اون طرف راندمان محصول خیلی بالاتر خواهد. نقشه سه‌بعدی زمین کشاورزی به نرم افزار پهپاد داده می شود و میزان مورد نیاز گرده با فشار هوا بر روی درختان سرازیر می شود. نقشه اون گرفته میشه، عکس برداری میشه، یک نقشه سه‌بعدی استخراج میشه و اون به پرنده نقشه سه‌بعدی داده میشه و میاد دقیقاً روی تاج درخت و گردافشانی نقطه‌ای رو انجام میده. پهپاد گردافشان 22 کیلو وزن دارد و در ارتفاع 15 متر می تواند گردافشانی بر روی نخلستان‌ها و باغات پسته و بادام را انجام دهد. روش سنتی فرد باید از درخت بالا بره، بعد یک سری خارهایی مثلا رو درخت نخل هست اونا رو ببره، بعدش اون جایی که باید گردافشانی یا گلازین رو پیدا بکنه، بعضی وقتا بعد بازش هم بکنه، بعد اون شاخه های گرده رو باید بذاره توش با یه نخی ببنده و بعد از این بیاد پایین. این فرآیند تقریبا ربع ساعت اگر فرد ماهری باشه و اگر حالا متوسط باشه شاید در حد 20 دقیقه نیم ساعت طول بکشه. اما خب ما در ربع ساعت میتونیم برای گردافشانی نقطه‌ای، چون پهپاد وای میسته و گردافشانی انجام میده،
حدود 1 الی 2 هکتار که تو هر هکتاری تقریبا حدود 150 تا 180 تا درخت وجود داره. ما داریم گردافشانی را انجام میدیم. به گفته مسئولان شرکت دانش بنیان، پهپاد گردافشان با نصف قیمت نسبت به نمونه خارجی تولید و تجاری سازی شده است. محبوب دلنگیز، خبرگزاری صدا و سیما. مرکز مبادله ارز و طلا اعلام کرد حدود 69% از نیازهای وارداتی کشور با دلار نرخ 41 هزار تومان یا همان نرخ سامانه نیما تامین می شود. 27% واردات هم که مربوط به کالاهای اساسی و دارو هست با نرخ 28 هزار و 500 تومان تامین می شود. برای نیازهای بخش خدمات هم که حدود 4% نیازهای ارزی است، دلار با نرخ 43 هزار تومان تامین می شود. خب در همین رابطه ارتباطمون برقرار هست با جناب آقای سعیدی، مدیر عامل مرکز مبادله ارز و طلای ایران. آقای سعیدی سلام بر شما، بفرمایید امروز چه مقدار ارز و در چه سرفصل هایی به متقاضیان پرداخت شده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام عرض میکنم خدمت حضرت عالی و بینندگان محترم. خیلی ممنونم از بابت فرصتی که در اختیار ما قرار دادید. امروز شنبه اول اردیبهشت ماه 1403 در تالار اسکناس ارز هر دلار معادل 43565 تومان، یورو معادل 46419 تومان و درهم هم معادل 11862 تومان معامله شد. در تالار حواله ارزی دلار معادل 40645 تومان، یورو 43309 تومان و درهم 11067 تومان معامله شد. و اما در گروه های کالایی مختلف در سه هفته ابتدای سال جاری اعداد رو میبینید که در مجموع 1,792,000,000 دلار ارز تأمین شده است. در هفته‌ای که گذشت 980,000,000 دلار دیگه به اون اضافه شد و میتونیم بگیم که در مجموع یک ماهه اول یعنی فروردین سال جاری در مجموع 2,772,000,000 دلار ارز تأمین شده است که برای گروه های کالایی مختلف شامل کالاهای اساسی و دارو سه هفته اول 392,000,000 دلار، هفته گذشته 229,000,000 دلار و در جمع فروردین ماه 621,000,000 دلار. در گروه کالاهای تجاری و بازرگانی سه هفته اول 926,000,000 دلار، 605,000,000 دلار هفته گذشته و 1,531,000,000 دلار در مجموع فروردین ماه. واردات در مقابل صادرات یا ارز اشخاص 396,000,000 دلار سه هفته اول، 131,000,000 دلار هفته گذشته و در مجموع 527,000,000 دلار. نیازهای خدماتی هم به همین ترتیب در سه هفته اول 78,000,000 دلار، در هفته گذشته 15,000,000 دلار و در مجموع فروردین ماه 1403 93,000,000 دلار برای اون ارز تأمین شده. حالا اگر اینها رو بخوایم به تفکیک بدونیم، در مجموع فروردین ماه 1403 کالاهای اساسی و کشاورزی که شامل اقلام غذایی هستند، شامل گندم، دانه‌های روغنی، نهادهای دامی و مواردی از این دست، در مجموع 548,000,000 دلار برای اون ارز تامین شده. دارو تجهیزات پزشکی شامل هم دارو، مواد اولیه دارو و همین ترتیب تجهیزات پزشکی 73,000,000 دلار و همونجور که ملاحظه می‌فرمایید در مجموع فروردین با 1,421,000,000 دلار ارز تامین شده برای این گروه کالایی هست. در صنایع ما به تفکیک صنایع حمل و نقل و خودرو آمار نیما رو مشاهده می‌کنید و بازار اشخاص رو که 300,000,000 دلار و 163,000,000 دلار. صنایع تجهیزات برق و الکترونیک 120,000,000 دلار در بازار نیما و 26,000,000 دلار در بازار اشخاص. صنایع معدنی 101,000,000 دلار، 121,000,000 دلار. ماشین‌آلات و تجهیزات تولید 82,000,000 دلار بازار نیما و 90,000,000 دلار بازار اشخاص. منسوجات و پوشاک 142,000,000، 1,000,000. سایر صنایع ما که خب یه لیست بلند بالای از صنایع مختلف هست، در مجموع 786,000,000 دلار از بازار نیما تونستن ارز مورد نیاز خودشون رو تأمین بکنن و 126,000,000 دلار هم در بازار اشخاص. بنابراین در مجموع فروردین ماه سال جاری در بازار نیما ما 1,531,000,000 شاهد تأمین ارز بودیم و 527,000,000 دلار هم در بازار اشخاص.
خب اگر اون سه گروه اصلی که توسط بانک مرکزی تامین ارز اون اتفاق میفته، شامل کالاهای اساسی و دارو که در گزارش قبل از این خبر هم بود، با نرخ 28500 تومان بازار نیمایی 69% تامین ارز عملا در این طبقه اتفاق افتاده. صنایع مختلف در بخش نیما با نرخ متوسط 41000 تومان 27% و بخش خدمات هم به طور متوسط 43000 تومان، البته این برای به اصطلاح نرخ اسکناس هست، نرخ حواله هم نیست، کمی بالاتر، 4% کل نیاز. اگر ما یه میانگین وزنی رو از این بخوایم استفاده بکنیم، آن چیزی که بانک مرکزی جمهوری اسلامی ایران ارز تأمین کرده برای کالاهای اساسی، صنایع در بخش نیما و خدمات به طور کلی 37500 تومان این نرخ رو میشه به دست. خیلی ممنون از شما. بسیار متشکرم از فرصتی که در اختیار ما قرار دادید. تشکر ویژه از آقای سعیدی، مدیر عامل مرکز مبادله ارز و طلای ایران. افزایش 18% مخاطبان سینما در هفته پایانی فروردین. بنابر آمار ثبت شده از عملکرد سینماهای سراسر کشور، در هفته پایانی فروردین 583472 نفر در بیش از 17000 سانس به تماشای فیلم‌های مورد علاقه خود نشستند. مجموع عملکرد گیشه‌ها برای این تعداد از مخاطب رقمی بیش از 31 میلیارد تومان بوده که این بیانگر افزایش 18% مخاطبان سالن‌ها در مقایسه با هفته سوم نخستین ماه سال جاری است. تمساح خونی ساخته جواد عزتی از ابتدای آغاز نمایش با سهم 41% صدرنشین جدول پرمخاطب‌های هفته پایانی فروردین بوده. سومین جشنواره ملی مستند رادیوی پژواک از 4 تا 29 اردیبهشت برگزار می‌شود. برترین آثار مستند رادیویی در بخش‌های مختلف در این جشنواره معرفی می‌شوند. همزمان با روز ملی رادیو 4 اردیبهشت، افتتاحیه سومین جشنواره مستند رادیویی پژواک برگزار می‌شود. احیای گونه مستند توی برنامه سازی که خیلی میتونه کمک بکنه به رنگامیزی کنداکتور برنامه ها در رادیو. بخش ویژمون شامل 6 بخش بودش که با تلفیقی از موضوع و ساختار در واقع ارائه شد، که خب توی اون بخش ویژه ما یه بخش ویژه تر داشتیم که مربوط به حادثه تروریستی کرمان بود و بخشای شبیه مشارکت مردمی که به انتخابات اشاره میکرد و سایر بخشایی که تعریف شده بود. سومین جشنواره مستند رادیویی پژواک 4 بخش اصلی، ویژه، مستمر و مستند نگاری دارد. 763 اثر قابل داوری به دبیرخونه رسید، چون تعداد آثاری هم بودن که شرایط جشنواره رو رعایت نکرده بودن و حذف شدن. از این 763 اثر 222 اثر در کلیه بخش و تمامی بخش ها به مرحله داوری نهایی رسیدن. ما مجموعاً 19 تا برنده خواهیم داشت و 19 تا اثر جایزه خواهند گرفت. بخش مردمی در جشنواره امسال با استقبال بیشتری مواجه شده. 173 اثر در 2 بخش مستندهای روایی و گزارشی دریافت کردیم که خب داوریش در حال انجام هستش و انشالله 10 اردیبهشت نامزدهای دریافت جایزه در بخش مردمی، بخش اصلی و بخش ویژه رو معرفی خواهیم کرد. و برگزیدگان بخش ویژه و اصلی 29 اردیبهشت در مراسم اختتامیه جشنواره معرفی می شوند. ندا حسینی، خبرگزاری صدا و سیما. همزمان با هفته بزرگداشت سعدی، مزار این شاعر گلباران و گرامیداشت این شاعر در سفارتخانه های هند و عراق برگزار خواهد شد. اول تا 6 اردیبهشت هفته بزرگداشت سعدی شیرازی است. سعدیا، خوشتر از حدیث تو نیست. اول اردیبهشت 656 هجری قمری بود که نگارش گلستان را آغاز کرد. این روز در سراسر کشور یاد سعدی می‌کنند، از اون جهت که سعدی نام‌آورترین چهره زبان و ادب فارسی است. شیخ اجل، سعدی شیرازی که زبان فارسی وام داره، 2 اثر گرانبهای او یعنی بوستان و به ویژه گلستان است. هر کس که در قلمرو زبان فارسی، چه ایران و چه در جاهای دیگه
در سرزمین عثمانی ترکیه امروز، در هندوستان تا چین، کسانی که میخواستن زبان فارسی بیاموزند، مأخذ و کتاب درسی مهم و اصلی اونها گلستان سعدی بوده. سعدی که بسیار سفر می کرد، تجربه هایش را در قالب نکته های اندرزی اخلاقی و اجتماعی در آثارش می آورد. دنیا رو دیده بود، یعنی جهانبینی عمیق، انسانشناسی قوی، روانشناسی خوب، جامعه شناسی خیلی کاملی که داشت، باعث شده که تمام زوایای زندگی انسانی از چشم او پنهان نمونده. استاد سخن که اشعار و نوشته هایش با تار و پود فرهنگ و زندگی ایرانی گره خورده است. اکثر مصرع‌هاش خاصه در باب هشتم هر چی گفته است به صورت ضرب المثل در افواه مردم جاری و ساری است. خبری که دلی بیازارد تو بگذار تا دیگری بیارد. پرتو نیکان نگیرد هر که بنیادش بد است. هر چه نپاید دل بستگی را نشاید. کمال همنشین در من اثر کرد. البته این آمیختگی فقط به ضرب المثل ها خلاصه نمی شود. موسیقی ایرانی هم از آن جان تازه گرفته است. اشعاری که از مرزهای شعری و ادبی ایران فراتر رفته است. تو که از مهنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت دهند آدمی. این یه کالای فرهنگی که تمام دنیا میتونن خریدارش باشن. سعدی بوستان رو در 10 باب سرود و گلستان رو در 8 باب نوشت. در قالب‌های غزل و قصیده هم شعر زیاد داره. امید جلوداریان، خبرگزاری صدا و سیما. سخنگوی وزارت آموزش و پرورش گفت 20,000 سرایدار و نیروی خدماتی امسال جذب آموزش و پرورش میشوند. زمان برگزاری آزمون هم اعلام خواهد شد. آقای فرهادی همچنین از افزایش حقوق این دسته از کارکنان آموزش و پرورش خبر داد. تا 2,000,000 تومان در حقوق امسال ما مازاد بر حقوق بهشون انشاءالله پرداختی خواهیم داشت. از فروردین یا از اردیبهشت؟ از خرداد؟ نه، از فروردین مازاد بر حقوقی که دریافت میکنن، بستگی به این که در چه مدرسه کار میکنن، چقدر بالاخره زحمت رو دوش این عزیزان هست به نسبت تعداد دانش آموزی که اون مدرسه داره، تا 2,000,000 تومان به حقوقشون اضافه میکنه. امروز شنبه اول اردیبهشت، 11 شوال و 20 آوریل در تهران غروب آفتاب ساعت 18:42، اذان مغرب 19:01 و نیمه شب شهری هم ساعت 23:18 خواهد بود. خیلی ممنون از همراهیتون.